سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون خوب باشه. اگه برای اولین بار دارید کانال یوتیوب منو میبینید، من شقایق هستم و اینجا از تجربیاتم براتون آشپزی میکنم. امروزم قراره این سینی مزه خوشگل رو که دارید میبینید و همراه هم درست کنیم. البته کنارش چند نمونه فینگر فود که خیلی راحت و سریع هم آماده میشه رو درست کردم. همراه من باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. برای فینگر فود اولی که خیلی هم راحته، خیار رو به این شکل برش میزنیم و بعد هویج رو سعی کنید حتما صاف و گرد ببرید. به کمک یه سیخ چوبی کوچیک اول یه زیتون سیاه و بعد خیاری که برش زدیم و به شکل دالبر به این سیخ میزنیم. در آخر اون هویجی که برای ایستاده نگه داشتن سیخ داشتیم هم به انتهاش میزنیم. به همین راحتی و شیکی. توی این مدل هم گوجه گیلاسی رو برش زدم، یه برگ ریحون، یه دونه پنیر موزارلا، باز یه برگ ریحون و گوجه گیلاسی آخری که برعکس به سیخ زدم تا سیخ چوبیمون ایستاده بمونه. توی این مدلش هم یه دونه گردوی کامل، یه دونه زیتون سیاه و یه تیکه پنیر قالبی استفاده کردم. به یه مقدار پنیر سفید خورد شده همراه با پنیر پیتزا و جعفری که از قبل خورد کردیم نیاز داریم. اینا رو خوب به هم میزنیم و بعد به این شکلی که میبینید روی نون یوفکا یا نون لواشی که داریم میپیچیم. سعی کنید مواد پنیری و وسط نون بذارید تا کناره های نون خالی باشه تا موقع پیچیدن نونمون پاره نشه. همه برگ‌های پنیر رو به این شکل میپیچیم و میذاریم کنار. میریم سراغ فینگر فود بعدی. برای رولت سوسیس پنیری به نون لواش، پنیر ورقه‌ای و سوسیس نیاز داریم. به همین شکلی که تو تصویر دارید میبینید میپیچیم و رولش میکنیم. به کمک یه پلاستیک فویلی سفت میبندیمش و بعد میذاریم کنار تا 1 ساعتی بمونه. برای فینگر فود بعدی خمیر هزارلا احتیاج داریم. میخوایم با این خمیر مینی پیتزا درست کنیم. با یک کاتر خمیرمون رو کات میزنیم و برای سسش از پوره گوجه فرنگی و یه مقدار آویشن و پودر پاپریکا استفاده میکنیم. سس آماده شده رو روی خمیر میمالیم. یه مقدار کالباس و پنیر و زیتون و گوجه گیلاسی روش گذاشتم و سر آخر پنیر پیتزا روش ریختم. مینی پیتزاهای ما آماده شد. میذاریم کنار تا وقتش برسه و بذاریم داخل فر. برای فینگر فود بعدی 2 دونه سیر رو خرد میکنیم. همراه کره و جعفری و پودر پاپریکای سس درست میکنیم. سس رو میذاریم کنار. میریم سراغ بقیه خمیرمون. خمیر رو به شکل نواری برش میزنیم. همینطور پنیر ورقه‌ایمون هم به شکل نواری برش میزنیم. از اون سوسی که درست کردیم روی خمیر میمالیم و پنیرای نواری که برش زدیم رو میذاریم روی خمیر. به همین شکلی که میبینیم میپیچونیمشون. الان یه مقدار از اون سس و پنیر پیتزا روش میمالیم و میذاریم کنار تا بذاریم داخل فر. برای فینگر فود بعدی احتیاج به این سوسیس‌های انگشتی داریم. به این شکلی که میبینید به وسیله یه چاقو چند تا برش رو سر سوسیسامون میزنیم. خمیر هزارلا رو باز میکنیم و به شکل نواری و بلند میبریم. به حالت قنداق پیچ دور سوسیسامون میپیچیم. سوسیسه که آماده شد میذاریمشون کنار. خب الان اینجا مینی پیتزاها و نون سیر رو میذارم داخل فر. دمای 180 درجه به مدت 10 دقیقه.
خب برای فینگر فود آخری نیاز داریم به نون لواش، 2 تیکه پنیر ورقه‌ای و زیتون سبز بدون هسته. به همین شکلی که دارید میبینید زیتونا رو میچینیم رو نون و شروع میکنیم نون رو رول میکنیم. روش رو با پلاستیک فویلی میبندیم و میذاریم کنار. خب الان میبینید که مینی پیتزا و نون سیریمون هم آماده شد. خب تو مرحله آخر برای رومال کردن فینگر فودامون نیاز داریم به 2 تا زرده تخم مرغ. از سوسیس انگشتی ها شروع میکنیم. من با زرده تخم مرغ رومالشون کردم، یه مقدار کنجد روش ریختم و در دمای 180 درجه به مدت 10 دقیقه گذاشتم تا بپزه. زرده تخم مرغ رو توی ظرف صاف میریزم، رول نون و سوسیس رو باز میکنم. اول داخل زرده تخم مرغ و بعد داخل پودر سوخاری خوب میغلطونم تا همه جاش آغشته به این پودر سوخاری بشه. به همین ترتیب رولت نون و لواش و زیتونم آماده میکنم. وقتی همه رو آماده کردیم داخل روغنی که از قبل خوب داغ شده سرخ میکنیم. همینطور بورقای پنیری رو که آماده کرده بودیم هم سرخ میکنیم. یه مقدار که خنک شد شروع میکنیم به برش زدن رولتامون. حتما بذارید یه مقدار خنک بشه تا راحت تر بتونید برش بزنید و برای برش زدنش از چاقوی اره‌ای استفاده کنید. بریم تا سینی مزه‌مون رو بچینیم. عزیزم همینطور که میبینی سینی مزه ما آماده شد. امیدوارم که شما هم این سینی مزه خوشگل و خوشمزه رو با این فینگر فودای دلبر آماده کنید. توی مهمونی‌ها دور همیاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه از این ویدیوی من خوشتون اومد لطفا لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید و اگه تا الان سابسکرایب نکردید کانال منو سابسکرایب کنید. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.